وقتی مشکلی برات پیش میاد دو تا راه جلوته، یا اینکه سعی کنی مشکل رو حل بکنی یا اینکه سعی کنی مشکل رو بندازی گردن یکی که اون بره حل بکنه. توی چند تا مشکلی که به وجود بیاد ببینی همش مقصری میشم. احساس میکنیم که به واسطه همین تولد تو این کشور مثلا 10 پله از کل دنیا عقبی و طعم یه سریاش انقدر بعدتون داشت من از غذا شدم دیگه. تو فلان کارو کردی که اینجوری شد، تو باعث شدی که من این حرفو زدم. مثل آدمایی که میرن میگن ببخشید این حرفو بهت زدم ولی خودت گفت. دقیقاً همین حس ما همیشه و همه جای چالش رو باهاش داشتیم. سلام، چطوری نسترن؟ خوبی؟ من خوبم، شما خوبی؟ قربونت، مرسی. خب امروز دوست خوبم آوردم باهاش آشنا داشتیم. به به. اسم تو چیه؟ من الهام. خوشبختم. خب قربانی هستی یا نیستی بالاخره؟ من که اصلا بهم نمیخوره. الهام همین کاره نیست. ولی کسی رو میشناسیم که خیلی شدیداً احساس قربانی بودن تو زندگیش داره. کیه؟ آشناست؟ تو دایره دوستامون. خب اسمش چیه؟ هم گمنامه. گمنام بمونه. خب خیلی خوب. قربانی گمنام. قربانی غیر گمنام. خب چیه قضیه؟ از کجا شروع کنیم؟ خیلی خیلی غم. ولی قربانی بودن الان خیلی موده ها. نیست قربانی بودن میگم خیلی مد نیست. الان که خیلی موده. من واسه پروژه که کار می‌کردم بنچمارک داشتم که برم مثلا رقبا رو بررسی بکنم و ببینم که تو حوزه روانشناسی الان چه چیزی ترنده. بعد رفتم دیدم که هر پیجی رو که باز می‌کنی اشکال نداره اگه مامان تا در بدی بوده، اشکال نداره اگه بابا تا در بدی بوده. اگه الان نمیتونی فلان کار رو انجام بدی حتما بابا تو بچگی سر موضوع داد زده. اگه الان نمیتونی مثلا با پارتنر درست رابطه برقرار کنی حتما زخم مادر داری. و تمام مشکلاتی که مثلا الان ممکن آدم‌ها تو بزرگسالی بر حسب اتفاق اصلا باهاش مواجه بشن رو میومدن به یه طریقی با یه رشته‌ای ربط میدادن به این والدین بیچاره از همه جا بیخبر که حالا بر حسب اشتباه ممکن اشتباهاتی کرده باشن، ولی اینکه بخوان زندگی کسی رو به این شدت و عمدن خراب بکنن با یک فریاد کوچیک، با یک حرکت کوچیک، خب خیلی حس قربانی بودن به طرف میده دیگه. تو از جایی به بعد که خودت متوجه شدی چی کار میکنی؟ حالا مگه بعده خب حس خوب پیدا میکنی، احساس میکنی که چه حسی داشتی که اینجور آدم‌ها اصلا مسئولیت رو نمیتونن به عهده بگیرن. یعنی اگر خودشون اشتباهی میکنن میندازن گردن والدینشون یا کس دیگه‌ای، ترس از مسئولیت هست که باعث میشه شاید اینجا بتونن راه مثلا کارشون رو پیش ببرن، اما توی زندگیشون خب خیلی به مشکل میخورن. و بدترش اینه که خب طرف مقابلی که باهاشون در ارتباط هستن دیگه یه جای خسته بشه دیگه. آقا هر چیزی میشه تو میگی تو مقصری، من خوبم، من نکردم، یه جای دیگه آدم خسته. یعنی این عادته به همه چی دیگه سرایت میکنه. آره خیلی همگانی میشه، اصلا همه رو درگیر میکنه، همه چیزو. حالا این دوستتون که گفتین قضیهش چیه؟ علت شروع کن. این دوستمون که دوست خیلی قدیمیه ما از زمان مدرسه و خب اون موقع کمتر بود. من فکر می‌کنم جدیداً خیلی هم تشدید شده این قضیه که حالا کوچکترین بحثی یا حالا مشکلی که پیش بیاد مظلوم است و شما با من بد کردین، شما فلان، شما مقصرین، من کاری نداشتم. هیچ وقت حالتی پیش نمیاد که خودش یک کاری کرده باشه. نه ببین اصلا چیزی باشه. اوایلش اینطوری بود که به خودمون شک می‌کردیم انقدر که دیگه مظلوم نمای زیاد بود که مثلا این قربانی بودن خیلی بهمون القا می‌کرد حسشو. بعد ما به خودمون شک می‌کردیم که نکنه واقعا اینجا رفتارمون باهاش اشتباه بود. دیدیم نه همه باهاش همینن، یعنی فقط مثلا ما نیستیم، همه دوستاش همین مشکل رو باهاش دارن. دیگه اونجا بود که فهمیدیم نه مشکل از ما نیست. خب حالا چی شد؟ یعنی که ما رو مقصر دیگه باش دوست نیستی؟ استوری های فراوان پشت هم. آها. من همیشه واسه همه کافی بودم، هیچ کس برام کافی. از چشم من افتادیم. چیزی که میگن بزرگترین ایراد من اینه که خیلی خوبم. آره. الان شما اینستا رو که باز میکنی پر از آدم‌های خوب و مهربون که بقیه دارن در حقشون اچاف میکنن. این روانیایی هم که ما دور و برمون میبینیم همه آدم‌های خیلی پرفکتی هستن. مشکل قطعاً از آدم‌های سالمه. اینجوری که میخوره تو همه چی دیگه، اینه که همه خوبن پس کیه که داره اذیت میکنه؟ یه چیزیه که خب نمیشه همه بد باشن. یعنی برهان خلفه دیگه، نمیشه که همه بد باشن. وقتی بارها توی یک فضای مشخصی یک درسی داره به تو داده میشه و تو مدام داری اصلا از آدم‌ها ناسپاسی می‌بینی طبق ایده خودت. خب بیا یه ذره فکر کن من که چرا من هی دارم از آدم‌ها ناسپاسی می‌بینم. به این قضیه فکر کن. نمیشه که همه آدم‌ها بی‌لیاقت باشن. شاید تو داری الگوی اشتباهی رو برای برخورد با آدم‌ها انتخاب می‌کنی و به این فکر نمی‌کنی.
حالا چه بعد به جوانی اینا شروع میکنن به اینکه همه زمین و زمان رو مقصر بدونن. حالا چطوری که با همون فرمون دارن میرن، یعنی با همین فرمون قربانی بودن دارن میرن، ظاهرا هم دارن زندگیشون رو میکنن، یا ما فکر میکنیم زندگیشون رو میکنن؟ همدلی و دلسوزی به نظرم استفاده میکنن. یعنی یه سری آدمایی که فکر میکنن که همیشه مقصرن با یه سری آدمایی که فکر کنن همیشه مورد ظلم قرار میگیرن، اینا با هم به هم میرسن. من پوینتی دارم راجع به این، حالا نظر الهر بشنویم. منم پوینت خودم من احساس نمی‌کنم که مثلا یه سری آدم‌ها که حسشون اینه که همیشه مقصرن به اونا برخورد می‌کنن. من احساس می‌کنم اونا از طوری رفتار می‌کنن و مدل رفتارشون طوریه که این حسا رو به تو القا می‌کنن که تو مقصری. وگرنه مثلا من آدمی نیستم که حس کنم توی همه کارا مثلا اشتباه می‌کنم یا مقصرم. برخورد طرف مقابلم به من این حس رو میده. نه تو مثلا با من اینجا این مدلی حرف زدی، تو این کارو کردی. قبلش نمیگه خب من این کارو کردم که تو با من این مدلی حرف زدی. اینو نمیبینه و میگم این رابطه‌ای که طولانی مدت میشه دیگه آدم یه جا خسته میشه دیگه به اون فکر نمی‌کنه که خب من دارم از دست میدم دوستمو یا اون رابطه رو دارم از دست میدم، هی ادامه میده. چطوری میشه شناخت که کسی داره این کارو میکنه با آدم؟ توی چند تا مشکلی که به وجود بیاد ببینی همش مقصری گوشم. خب یعنی با مثلا رفتارش با آدمای دیگه هم میشه نگاه کرد دیگه. روی کردش تو مسائل مختلف خب خیلی مهمه دیگه. من خودم یه چیز دیگه که خیلی برام اهمیت داره و میفهمم که آدم خودشون رو قربانی میبینن یا نه، اینه که شما معمولا وقتی مشکلی برات پیش میاد دو تا راه جلوته، یا اینکه سعی کنی مشکل رو حل بکنی یا اینکه سعی کنی مشکل رو بندازی گردن یکی که اون بره حل بکنه. یعنی این حل مسئله از رو دوش خودت برداشته بشه. یعنی جورایی از اینجا شروع میشه صحبتی که تو منو اذیت کردی، تو منو حال من بد کردی، تو مثلا یه کاری کردی که این اتفاق برای من افتاد، تو جلوی فلانی اونطوری حرف زدی که بعدش اون با من اونطوری حرف زد. خیلی لایه‌های زیرین زیادی داره. شما مثلا اگه یه کسی دوست صمیمیت باشه و یه همچین روی کردی داشته باشه، یهو می‌بینید توی آب خوردنش مثلا آب بپره تو گلوش تو رو مقصر میدونه که من الان آب پرید تو گلوم، تو الان نباید منو میخندوندی. چی میشه اینطوری میشه؟ چی میشه بعضیا این انقدر خودشون رو قربانی میدونن؟ من هنوز به دوران کودکی آره البته اینم یه نوعیه که میندازی کردن کسی دیگه. یعنی شاید یا مثلا دوره کودکیشه که یا مثلا یه از دست دادن زیادی داشته که میخواسته مثلا با این حس ترحم کردن همیشه آدما رو نگه داره، یعنی بابتش پاداش گرفته. آره تقریبا میشه گفت. خب وقتی آدم کسی خودش رو قربانی نشون میده این حس همدلی رو طبیعتا میگیره دیگه. مثلا آدمو باش برخورد میکنه که آره شاید اون درست میگی، خب ببخشید. اوایلش طبیعتا اینطوری پیش میاد. یعنی کسی که آدم زرنگی باشه بعد من میفهمه که کاملا داره مانیپولیشن روانی رو انجام میده دیگه. تو مقصر نیستی، همدلی هم که داری میکنی شاید اصلا حق با این نیست. هر کسی هم هر کاری در حقش کرده باشه اصلا حق با این آدمه نیست که تو بخوای باهاش همدلی بکنی. کم کم آدم کمرنگ میشه. یه چیزی هست که میگن یه دروغی وقتی خیلی تکرار میکنی خودت هم باورت میشه. نظرتون چیه که وقتی با یه کسی هستی که خیلی این حس قربانی شدن رو منتقل میکنه که تو مقصر هستی، بعد از یه مدت وقتی باش در ارتباط هستی واقعا فکر میکنی که یک آدمی هستی که بقیه رو آزار میدی؟ اینو تجربه داشتید در موردش؟ رو من جواب نداد راجع به این دوستم. یعنی من از یه جایی به بعد متوجه شدم که این ابر و باد و مه و خورشید رو مقصر میدونه برای اینکه خودش مسئولیت هیچی رو به عهده نگیره. ولی خب من اصلا سیستم در واقع زندگیم اصلا اول نوجوانی به واسطه حالا سختگیری مادر پدرم این شکلی بود که خودت مسئول کار خودتی. حالا میخوای بگی هر اتفاقی افتاد برام قوی بار اومدی از اول با واقعیت‌های زندگی آشنا کردن. تپ داشتم، چون تپی سوختم. مامانم میگفت برو مدرسه، اگه حالت بد شد من میام دنبالت. تو مسئولی در قبال اینکه الان بری سر کلاس حاضر شی. من به معلمت زنگ نمیزنم بگم تو مریضی. نه تو الان احساس نمی‌کنی یه قربانی هستی؟ قربانی سختی راضیم. از همینجا هم از مادرم تشکر می‌کنم. از چه سنی به این نتیجه رسیدی؟ از سن 19 سالگی. تا قبلش تو اون برهه نوجوانی احساس می‌کردم خیلی سختگیریشون زیاده تو این قضیه که من باید مسئول همه چی باشم، چون خودم رو مقایسه می‌کردم صادقانه با دور و بریام، با همکلاسیام که مثلا همه کاریشون رو مادر پدرشون می‌کردن. صبح می‌آوردنشون مدرسه، بعدشون می‌گردن مثلا نهار می‌آوردن. من خب این فضا رو به واسطه اینکه مادر و پدرم هر دو شاغل بودن نداشتم و مجبورم خیلی از کارا رو خودم بکنم. تا خواهر کوچیک‌ترم هم مسئولیتش یه مقدار زیادی با من بود. الان واقعا متشکرم ازشون. تو زندگی خودم کم ترین چالش رو با پذیرش مسئولیت کارهام دارم، با مسئولیت حرفام دارم. اینکه اگر حرفی بزنم کسی ناراحت بشه این جسارت رو داشته باشم که برم عذرخواهی بکنم.
و نگم تو یه چیزی گفتی منو ناراحت کردی پس حقت بود. خیلی به نظرم ارزشمنده. الهی تو چی؟ من هم دقیقا همینطور، به واسطه اینکه هم مادرم هم پدرم شاغل بودن و خب اقواممون هم سمتمون نبودن، خیلی مسئولیت پذیر به عهده اومدم. مثلا از مدرسه دوم ابتدایی یادم خودم می اومدم کارامو انجام میدادم، غذا گرم میکردم، مثلا همه میرفتن خونه ماماناشون سگ مثلا یه چیزی می‌ذاشتن جلوشون، یه غذا یا اون تکالیفشون رو انجام بدن، خودمون باید این کارو انجام میدادیم. این مسئولیت رومون مونده. یعنی میگم این حساب موقع اذیت نمی‌شدی؟ چرا طبیعتا من قور نمی‌زدی؟ من حالا یه چیزی بگم جالبش اینه که پدر مادرای بقیه بچه‌ها همه چی برای شما حاضر کنن، چرا شما برای من انجام نمیدی؟ طبیعتا بودش، ولی خب از بچگی همون جوری هم بزرگ شدیم، یعنی عادت کرده بودیم به اون سیستم دیگه. ولی خب یه تبعاتی داره. مثلا من از اون تایم به من حتی اجازه غذا گرم کردن رو گازم نمیدادن، گفتن خودت درست کن غذا. نه خطرناکه. روی شوفاژ میذاشتن که مثلا گرم بمونه و طعم یه سریاش انقدر بده تو که من بعد غذا شدم دیگه اصلا اونا رو حاضر نیستم بخورم. نه من برعکس بودم. من مامانم کاملا اینطوری بود که این گاز بارها دیدی چیز خاصی نیست، آتیشه دیگه. نه حواستو جمع کن، دقت کن، آموزش خوب میداد و انتظار پرفورمنس خوب. از چه سنی؟ من تقریبا از 7 سالگی دیگه غذا درست میکردم. از 7 سالگی؟ خوب کودک کاری تو. نه من خب مثلا بعدم که خواهرم خب یه ذره بزرگتر شد، ما تو نوجوانی جفتمون خیلی شکمو بودیم. بعد خب غذایی که مامانم برای ناهار ما میذاشت، مثلا یه وعده ناهار ما رو سیر میکرد دیگه تا 5 و 6 که مامانم بیاد، ما خب گرسنه میشدیم. تو اون فضا من قشنگ دیگه مسلط بودم به اینکه واسه خودمون قشنگ غذا درست کنم، استانبولی درست کنم، نمیدونم رو شهر کردم مثلا تو خود قربانی هستی. بچه داری هم کردی از 7 سالگی. آره ولی خب حداقل میگم الان تو بزرگسالی اگه با همسرم مثلا این مشکلی پیش میاد، کاملا اون سهم خودم رو میتونم بردارم. میتونم سهم خودم رو از اون اشتباهی که کردم، از اون اتفاق بدی که از اون شاید هیجانی که لحظه بهم دست داده و یه در واقع اشتباهی در حق همسرم انجام، میتونم این سهم رو بردارم. ولی در مورد این دوستمون که حالا خیلی راجع بهش صحبت کردیم، با اینکه خیلی عزیز بود برامون، خیلی جایگاه خوبی برامون داشت، خیلی همه جوره آدم ساپورتیوی بود، توی مراسمات مختلف، موقعیت‌های مختلف کنارت باشه، کمکت کنه، ولی کافی بود که کوچکترین اتفاق نامطلوبی بیفته که این فلاشو برگردونه سمت تو که تو فلان کارو کردی که اینجوری شد، تو باعث شدی که من این حرفو زدم. مثل آدمایی که میرن میگن ببخشید این حرفو بهت زدم ولی خودت گفتی. دقیقاً همین حسو ما همیشه و همه جا این چالش رو باهاش داشتیم توی مسائل مختلف. از ریس باز خوبه یه ببخشید اولش حداقل ظاهر رسی کنه. من گفتم مثل آدمایی که مثلا ولی این اونجوری نبود. مثلا در مورد این دوستمون یه مقدار اعتماد به نفس کم هم بود. یعنی مثلا اعتماد به نفس کم رو من میتونم روش چیز کنم که به خاطر این اعتماد به نفس کمی که داشت باعث میشد که همه رو این قربانی بودن رو به خودش اجازه بده که مثلا این حسو داشته باشه. یعنی چی اعتماد به نفس کمی داشت؟ که مثلا توی مشکلات نمیتونه از پس اون شاید بر بیاد، یا نمیدونم کلا اعتماد به نفس کمی که داشتش مثلا توی جامعه یا حالا هر چیزی میشد اینو حس کرد ازش. اما چی شد که دوست سابق شد؟ از چه مرحله به بعد خودمون دوستیه؟ آره زبانمون مهمتر. الهی که فکر کنم بعد از شروع جلسات تراپی تراپی نشد دیگه. منم بعد از در واقع به دنیا آمدن آراد دیگه به این نتیجه رسیدم که خب باید دورم رو از الگوهای درستی براش پر بکنم که این مفهوم مسئولیت پذیری رو همونطوری که من از بچگی یاد گرفتم این هم یاد بگیره که تو آینده بتونه پارتنر خوبی برای حالا هر دختر که وارد زندگیش میشه مردهای آگاه آینده رو میخوای تربیت کنی. از چه مرحله‌ای به بعد یکی میشه کسی که میخواد همش نقش قربانی رو بازی کنه؟ خودش باور کرده که قربانیه. به نظر من اولین اتفاقی خودش واقعا باور کرده یا شاید تعدیلش میتونه که آره من یه مقدارم با شما موافقم. من احساس میکنم حرفهای ما میتونه روش تاثیر اینو بذاره که شاید واقعا مقصر نباشه، اما نمیتونه این جرأت رو نداره که بیان کنه یا آره من اینجا مقصر بودم مثلا شما مقصر نیستین. من شاید فکر میکنم ته دلش این باور رو داشته باشه اما بیانش نمیکنه. من بیشتر فکر میکنم که باور کرده، یعنی به خصوص از یه سنی به بعد، مثلا از 22 سالگی به بعد که دیگه شما تو این باطلاق میافتی که بخوای همه رو مقصر همه چی بدونی ولی خودت هیچ مسئولیتی بر نداری. به نظرم شده باور قلبیت
باور مغزیت که من دیگه قربانیم، هر کی هر بلایی داره سر من میاره، من این در واقع کاراکتر ضعیف رو دارم که آدم‌ها ضعیف که حالا خودشون رو خیلی مهربون و حامی میدونن دیگه، ضعیف نمیدونن به اون مفهوم ضعیف. این کاراکتر حامی و مهربون رو دارم و آدم‌ها از من سوء استفاده میکنن. اون به این باور ذهنی و قلبی خودش این مدام دامن میزنه، با همین استوریایی که گفتم میذاره، با همین صحبت‌های این شکلی که میکنه، از اینجای بعد خودش باورش میشه که این اگه تو کارم هستا که معمولا کسایی که خیلی حالا حس قربانی بودن دارن منتظر این هستن که یه کسی براشون یه فرصتی فراهم کنه، اگر نکنه خب میگن که اگر من نمیتونم مثلا تو کارم موفق باشم به خاطر اینه که برام فرصتش به وجود نیامده. یعنی من اونی نیستم که باید فرصت رو به وجود بیارم. یه جوری از بیرون باید این فرصت رو معمولا به شانس و فال و اینا خیلی اعتقاد دارن آدم‌های اینجوری. به تقدیر خیلی اعتقاد دارن. به قضا و قدر اگه این اتفاق میفته چون تقدیر من. دیگه نمیگه من چی کار کردم، ولی قربانی دونستن این خود آدم، اینکه شما مدام خودت رو قربانی حوادث، قربانی رفتار آدم‌ها، قربانی شرایط زندگی بدونید، من نمیگم طبیعی نیست، به خاطر اینکه تو هر برهه‌ای ممکنه، حتی ما الان که تو ایران زندگی میکنیم مدام به خودمون میگیم که کاش من اینجا به دنیا نمیومدم. این هم خیلی چیز مهمه. تو شرایط سختی آدم قرار میگیره. ما یه قربانی بودن جمعی هم فکر میکنم داشته باشیم. این شکلیه، از این جنسه که آقا ما الان که تو این کشور به دنیا اومدیم احساس میکنیم که به واسطه همین تولد تو این کشور مثلا 10 پله از کل دنیا عقبیم. این روان آدمو نابود میکنه به نظر من. کل مردم ایران این حس قربانی بودن دارن. بله. یه جورایی در واقع میشه گفت تقریبا هممون داریم. حالا در سطوح مختلف. یعنی این اگر هم مثلا در زبان هم نگیم، به نظرم این حسه رو داریم که اگر من جای دیگه بودم چی میشدم مثلا، یا چقدر کمتر سختی میکشیدم، یا چقدر مثلا زندگی بر خود من مثلا همیشه تعادل بین کار و زندگی خیلی مهم بوده. بعد نگاه میکنم میبینم چقدر چیزایی که براش ما داریم تلاش میکنیم اگر جای دیگه بودیم اصلا لازم نبود انقدر تلاش بکنیم. بعد وقتی آدم تجربهش هم تا یه حدی میکنه میبینه که ای بابا چقدر، ولی خب این فایده ای نداره، میدونی مثلا به درد نمیخوره، یه فکریه که فقط حالتو خراب میکنه ولی عملاً چیزی رو هم تغییر نمیده در زندگی. یه پوینتی هم داره ها. بعد حالا تو این بحث قربانی بودن درسته که ما اصلا تایید نمی‌کنیم و میگیم آدم باید مسئولیت کارش رو بپذیره، ولی خب من بچه‌ای که مثلا توی یه شرایط بد خانوادگی به دنیا میاد و مدام خودش رو با یه بچه دیگه مقایسه میکنه که خانواده معقول داره، نمیگم مرفه، یه خانواده معقول داره که از اون سطح ابتدایی نیازها میتونن براش الان معقولم بالا به حساب میاد با شرایطی که هست براش برآورده کنن. من بهش حق میدم تا یه حدی خودش رو قربانی شرایط بدونه. اینکه اگر مثلا من توی محله بهتری به دنیا می اومدم، توی خانواده بهتری به دنیا می اومدم، توی شرایط بهتری به دنیا می اومدم، شاید شرایطم فرق داشت، با این استعداد و هوشی که دارم میتونستم مراتب و درجات بهتری رو کسب بکنم. من تا یه حدودی به اینجور بچه‌ها حق میدم، به خاطر اینکه درسته که ما حالا میگیم آدم از یه جایی بعد خودش انتخاب میکنه که مسئولیت کارش رو به عهده بگیره، ولی خب حداقل تا 15 16 سالگی که شما تحت تاثیر خانواده خیلی زیاد هستی و حالا یه بخشی از حتی اختیارات رو برای زندگی تو به دوش خانواده است، این آدم‌ها ممکنه به واسطه تصمیمات اشتباه و در واقع چالش‌هایی که با خانواده خودشون داشتن نتونن اون چیزی رو که باید کسب بکنن و همش مدام در ذهنشون این باشه که شاید اگه مثلا من یه خانواده بهتری می‌داشتم اینا بیشتر فلانی منم مثلا اینا بیشتر غمام و دردامونه، میدونی، یعنی اینکه اگه بشه یه ابزاری که خب من کاری نکنم یا کمتر کاری انجام بدم نیست، ولی اینا غمامونه، دردامونه. میتونیم که اینا واقعا قربانی هستن، یه سری اصلا قربانی نیستن خودشونو قربانی نشون میدن. اینم هست. آخه ببین اینم که مثلا بگیم که کی حق داره که قربانی احساس کنی یا قربانی هست کی حق نداره میخوره چیزه یه جوریه، چون میدونی آدما ظرفیتاشون فرق میکنه. مثلا یه آدمی که کلا روحیه خیلی آسیب پذیر و حساسی داره شاید توی شرایطی که به نظر ما چیز خاصی نیست و طبیعیه قرار بگیره حس کنه که قربانیه، چون بهش بیشتر از سطح توانش فشار اومده. ولی بیشتر مسئله سر اون قسمت دومش، یعنی اینکه حالا خب اوکی الان قربانی هستی، خیلی هم اذیت شدی، حالا چی؟ حالا الان قرار چه اتفاقی بیفته؟ آیا برای که بلند شی راه بری و تغییر بدی یا اینکه نه؟ من به نظرم با همون فرموده میخواد خودشو قربانی نشون بده، هیچ وقت دنبال این تغییر نیستش، همیشه به دنبال خریدن اون حس ترحم هست. ولی اونی که قربانی واقعی هستش و
یعنی دوست داره که تو این زندگی نباشه، یه تلاشی واسه خودش میکنه. باز به نظرم برمیگرده به اون قربانی واقعی بودن یا قربانی تظاهر کردنه. یه مثالی دیگه میگن کسی که خوابیده رو میتونی بیدار کنه، بعد کسی که خودش رو به خواب زده هیچ وقت نمیتونه. آره اینم هست کسی که بخواد تظاهر بکنه به اینکه من قربانیم، که اون مسئولیت رو صرفا از رو دوش خودش برداره، یه فراغ بالی برای خودش ایجاد کنه که من مقصر شرایطی که برام ایجاد شده نیستم، شما هیچ رقمی نمیتونی بهش حالی کنی که مقصر خودتی، تو تلاش نکردی، تو شاید اونقدری که باید توی این قضیه جلو نرفتی. ولی اونی که واقعا قربانی باشه، شاید با تلنگر، شاید با تراپی، شاید با خیلی از ابزارهایی که الان در دسترس برای اینکه آدم خودش رو پیدا بکنه و تو حوزه توسعه فردی یه کمی پیشرفت بکنه، شاید بتونه با استفاده از این ابزارها خودش رو پیدا کنه و دست از این قربانی بودن برداره و پیشرفت بکنه. و یه خودم به نظرم میتونیم اینطور آدما رو درک کنیم، برای اینکه حالا تو که مثلا کودک کاری به تو کاری نداریم، ولی همه ما یه دوره‌ای توی یه مقطعی از زندگیمون به اینکه خب الان من اگر بخوام زندگیمو از این شرایطی که هست در بیارم، خودم چی کار میتونم بکنم، یه همچین چیز رو شاید گذرونده باشیم. نمیدونم، حالا تجربه الهه رو میپرسم بعد. و اینکه خیلی ترسناکه، یعنی مرحله‌ای که متوجه میشی تنها چیزی که میتونی تغییر بدی بروش کنترل داری خودتی. اینکه بخوای منتظر باشی کسی بیاد یه کاری انجام بده، این ممکنه هیچ وقت اتفاق نیفته و این خیلی دردناکه و خیلی ترسناکه، چون گذر از دوران کودکی، یعنی وابستگی به یه والدینی که قراره همه کارای تو رو انجام بدم. میگم تو رو نمیگم، تو اصلا جزء حساب نمیگی. آره، تا اینکه مثلا برسی به اینکه خب من یه بزرگسالی هستم که دیگه خودم باید پدر خودم باشم، مادر خودم باشم، خودم حامی خودم باشم. این خیلی ترسناکه و هر چقدر دیگه اتفاق بیفته ترسناکتر میشه به نظرم. الهه تو تجربه داشتی؟ مخالفت والدینم اون بین هست. نمیذارن که تو من تک فرزندم هستم، مثلا من سر شغل کار کردم با پدرم این مشکل داشتم. من 7 سالگی مثلا از اینجا حدودا 4 کیلومتر بعد میرفتم تا برسم مدرسه خودم، تازه بعد خواهرامو میبردم مهدودک و ظهر برگشتنی با خودم برمیگردوندم. اصلا اون موقع هیچ خطری منو تهدید نمیکرد که ما 2 تا دختر بچه کوچیک بودیم که میرفتیم میومدیم، کاملا ساین مسئولیت پذیری داشت برای بابا. بعد من شد 20 سالم، بیمارستان پیروزگر کار میکردم. بعد صبح 5 صبح میرفتم، از اون برم مثلا یه موقعی پیش میومد که 10-11 شب کارم تموم میشد. پدر من اصرار داشت که این ساعت برای دختر تو خیابون امن نیست. من دختر 20 این تناقض ایجاد میکنه. آره 20 ساله مستقل مثلا از خودم بر بیام، میگفت من صبح تو رو ببرم شب بیام. من فکر کنم این اپیزود 2 قسمتی بشه. حرف برای زدن زیاده. حالا یه جنبندی میکنیم. آره اینم نکته خیلی مهمه. حالا اصلا بحث خانوما رو من یادم نبود، محدودیتی شما باش مواجهی. خب حالا ما میخوایم که از خودمون در مقابل آدم‌هایی که حالا احساس میکنن که قربانی هستن محافظت کنیم. یه راهش اینه که خب کلا اصلا حذفش بکنیم آدمو دیگه، ولی خب همه رو نمیشه حذف متاسفانه. مثلا پدر آدم، مادر آدم، خواهر برادر آدم، کسی که نزدیک آدم باشه رو نمیشه. آره دیگه. خب اون موقع چجوری بعد از خودمون محافظت کنیم به نظر تو ذهنت رهاش کنی، یعنی دیگه ایداش کنی، نبینی دیگه. تو راست میگم. بستگی داره. اگر از اون دسته متظاهر کننده ها باشن، ناخودآگاه شما ارتباطتون باهاشون به حداقل میرسه. ولی اگر از اون دسته‌ای باشن که شما واقعا پذیرفته باشید که اینها بیمارن و دچار مشکلن و احتیاج به کمک دارن، قطعا باید تمام تلاشتون رو بکنید دیگه. حالا به هر نحوی بخواید ارجاعشون بدید به تراپیست خیلی در واقع خبره تو این حوزه، یا شروع کنید خودتون باهاش صحبت کردن یا معرفی کردن، چه میدونم اگه اهل کتاب باشه کتاب بخونه، فیلم ببینه، به طرق مختلف و غیر مستقیم. معمولا آدم‌ها در مقابل توصیه‌های مستقیم افراد دیگه، به خصوص اگر شما ازشون کوچیک‌تر باشید، گارد خیلی عجیبی میگیرن. نظرم اینه که اگر بخوان و خودشون مایل به تغییر باشن، شما یه گرا بدی، سرنخ بدی، سرنخو میگیره و بفرستین تراپی. خب این یکیشه. خب یه مسئله هست که ما آدما برای اینکه احساس امنیت بکنیم یه سری بازی میکنیم، بازی هایی که برای ما اون شرایطی به وجود میارن که توشون احساس راحتی میکنیم. مثلا اگر دوست داریم که نقش قربانی رو بازی کنیم، سعی میکنیم همه آدم ها رو یه جوری ارتباطمون رو باش بسازیم که این بازی رو با ما انجام بدن، یعنی اونا نقش آسیب زننده و ظالم رو بازی کنن، ما نقش قربانی رو بازی کنیم. یکی از راههایی که کمک میکنه اینه که وارد بازی نشین. البته کار سختیه. آره. میشه با لول های درجه 2-3 میشه، ولی اگر جزء در اقوام درجه 1 باشه، یعنی خانواده اصلی منظورمه،
مادر پدر خواهر برادر که شما تعامل مستقیم و طولانی مدت باهاشون داری، خب خیلی فرسایشیه. نمیتونی مدام تو بازیشون وارد نشی چون اینا نقش اصلی داستانشون هستن. تو به عنوان یه نفر اصلی اون داستان اونجا هستی. حتی اگر تو رو درگیر مثال میزنم، مثلا اگه برادرت درگیر این موضوع باشه، هم تو این بازی داری بازی میکنی، هم خواهرت. حالا تو بازی نکنی، خیلی زرنگی، خودتو اینوالو نمیکنی، خواهرت درگیر میشه، تو به خاطر خواهرت درگیر میشی. خب میگم تو رو ما تو جمعمون حساب نمی‌کنیم، تو مادرم دو تا بچه داری، خیلی حرفات به نظرم به در مخاطب نمیخوره. خب پس اینم به نظرتون سخته این کارو بخوایم، یعنی وارد بازی نشیم مثلا؟ به نظرم میشه گفتگو کرد؟ تجربهشو داشتیم با آدمی که نزدیک باشه، یعنی میخوایم مثلا باش گفتگو کنیم، بگین که مثلا نه به این عنوان که مثلا تو ایراد داری، یا اینی که مثلا من این حرفای رفتارا رو دوست ندارم، مثلا بعد در قربانی بودن یا کلا. آره، یعنی یه جوری غیر مستقیم یه اصلی هست توی روانشناسی، اصل آمادگی، که خب خیلی کمک میکنه. بچه رو مثلا برای بچه‌ها خیلی کاربرد داره. خب ما بزرگسالان یه جور بچه‌ایم دیگه، که مثلا یه کاری اگر می‌خوای بکنه که طرف ممکنه توی موقعیتی که انتظارش رو نداره قرار بگیره، میتونی از قبلش آمادگی رو بدی. مثلا من فلان روز اصلا در دسترس نیستم، خب هی به من مثلا زنگ نزن، کار دارم. این باعث میشه که آدم اضطراب پیدا نکنه وقتی که در دسترس نیست، ولی اگه بهش نگی دیوونت میکنه. حالا توی این قضیه قربانی، نقش قربانی بازی کردن هم شاید بشه از این روش استفاده کرد. امتحان کردی؟ تجربه شده؟ من نداشتم تجربه این آدم نزدیک رو. اصلا من میگم آدم‌های بزرگ شدن که اینطوری بودن که اصلا قضا و قدر و تقدیر و این شد و این نشد اصلا نداریم، برو تلاش کن در بیا. اوکی، بخشی یادم نمیاد. الا تو تجربه تو. من اصلا تجربه اینو، تنها چیزی که داشتیم مشترک من و الهه همین دوست خب با دوستتون آیا صحبت به شیوهی مثلا یه خود درستش انجام دادین؟ من تلاشم رو کردم. یعنی چه جوری حرف زدی؟ خیلی غیر مستقیم گفتم که یعنی در خودم صحبت کردم. شما حالا داستان مشکلات من و قصه زندگیم رو میدونید، تا یه حدودی از خودم براش گفتم که اینجوری شد، این اتفاق افتاد، این برخوردها شد، این حرف‌ها پیش اومد از سمت آدم‌هایی که من دوستشون داشتم، ولی خب من نمیتونستم که گیر بیفتم تو این باطلاق و خودم بکشم بیرون، چون زندگی ادامه داشت. من خیلی هدف داشتم برای رفتن، من نمیتونستم اونجا گیر بکنم. یه وقتی لازم آدم خودشو گردن بگیره، خودش به خاطر خودش تلاش بکنه، خودش مسئولیت کارها و حرفاش رو به عهده بگیره. خیلی غیر مستقیم اینها رو بهش گفتم و در نهایت طوری بود که نه، من احساس میکنم که اگر اون موقع این اتفاق نمیافتاد خیلی شرایط زندگی. خب مرسی. آره ما صحبتامون رو کردیم باهاش، یعنی اینطوری بودش که همدلی کردیم، مستقیم گفتیم، غیر مستقیم گفتیم، مرز تعیین کردیم که آقا از این مرز تعیین کردن مرزم خیلی مهمه. همه این کارا رو کردیم اما خب جواب نداد. واقعا بدتره شدیم. انتخاب تراپیست خیلی مهمه. یه دوست ما مدت‌ها پیش حالا اونم یکی از موضوعاتی که خیلی مفصل و ما نتیجه نمیدیدیم. حتی من خودم مثلا همراهیش هم کردم، دیدم مثلا تشویق باشه همراهیش کردم، با هم بریم، من میام وای نیستم میبرم. خب بعضی تو تراپی هم دنبال باز همون نقش قربانی هستن، یعنی که تراپیست هی تشدید نکنه ای وای تو چقدر بدبختی مثلا میره بیرون. به من اینطوری کرد، گفت به من گفت تو حق داری، تو خیلی مثلا مورد ظلم واقع شدی. من فکر کنم تکنیکی که برای خب تو روان درمانی تکنیک‌های مختلفی برای آدم‌ها با تایپ شخصیت متفاوت استفاده میشه. فکر کنم تکنیک اشتباهی رو براش انتخاب کرده، یعنی همدلی و اینها برای این آدم جواب باید یه کمی بهش میگفت که مثلا تو هم اینقدر آدم‌های دور و برت رو ظالم خطاب کنی، همه رو بد بدونی. بابا یه سوزن قدیم گفتن یه سوزن به خودت بزن، یه جوالدوز به دیگه، یه ذره خودت رو بررسی کن بیشتر. ولی خب خیلی نخواستی خودت بازی بشه. اوکی، مرسی بچه‌ها، خیلی صحبت‌های خوبی بود. حالا ببینیم که نظر مخاطبمون چیه، چطوری از خودشون در مقابل کسی که نقش قربانی رو بازی میکنه محافظت میکنن. کنجکاوم بدونم که چطوریه. خیلی عالی میشه اگر بدونیم، شاید ما هم تونستیم رابطمون رو دوباره برگردونیم. آره.